بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. حالتون چطوره؟ عالی. احسن. خب به نام خدا خیلی خوش آمدید به مؤسسه ما. انشاءالله که روز خوبی رو گذرانده باشید و اوقات خوبی رو داشته باشیم انشاءالله. من معتز ملکی هستم و اهل شهر شهید پرور نجف آباد شهید حججی 24 ساله در زمینه‌های طب سنتی، حال درمانی، طب سوزنی و طب‌های مکمل دارم فعالیت میکنم. بعضی مثلا که اساتید مختلفی تو بحث طبی داشتم که اکثرشون حالا تهران و قم بودن. کتاب‌های مثل قانونچه در طب، المنصوری فی الطب از مرحوم رازی هست که به عربی هست. اینا پیش اساتیدمون خوندیم در واقع. و صدباب ابوسهل مسیحی، تا حالا اسمش رو شنیده؟ نه. کی بوده ابوسهل مسیحی؟ استاد بوعلی سینا بوده. و این کتاب ها خدا رو شکر حدود 15 تا 20 سال پیش اساتیدمون هم قم بوده هم تهران بوده خونده. من خودم حدود 15 سال قم بودم و این 15 سال الان که طلبه بودیم و هستیم توی زمینه هم فعالیت داشتیم و در واقع اساتید مختلفی رو داشتیم. مدارک مختلفی هم داریم. مدرک دکترای تولید گیاهان دارویی دارم، مدرک مربیگری از خود فنی حرفه‌ای دارم بفرمایید و مدرک مربیگری زندگی سالم رو از دانشگاه روانشناسی در واقع تهران دارم و مدارک دیگه هم وجود داره که حالا بعداً میذاریم. مؤسسه داریم، مؤسسمون هم که در واقع ثبت شده و حالا مدارکش رو انشاءالله میذاریم اینجا. و بعضی مثلا که فعالیتمون بیشتر توی بحث طب سنتی و حال درمانی که حالا چون که حال درمانی و حال شناسی کمتر بهش پرداخته شده انشاءالله میخوایم توی زمینه بیشتر کار کنیم. بعضی مثلا که خیلی مهم هست که ما فقط این جسم نیستیم. خب اون زمانی که من اومدم کار کنم فعالیت کنم خب کسی هنوز از تی زمینا نه، حتی طب سنتیش هم کسی کار نکرده بود. ما خب وقتی که اصفهان بودیم، نجف آباد بودیم، خب مجبور بودیم بریم اصفهان. وقتی هم که قم بودیم میرفتیم تهران رو برمیگشتیم و در واقع این مسیر که هر هفته مثلا 2 بار 3 بار میرفتم تهران و برمیگشتم که هم بحث طب سنتی رو پیش چند تا دکتر بود یاد میگرفتیم و هم بحث حاله ها و انرژی ها رو پیش یه استاد داشتم، استاد آرام. کتاب قانونچه در طب به روش نموداری. بعد استادم استاد ناظم اومد و بازم اونم یه ترجمه دیگه ایجاد کرد. همون سالا خب من پیش خود استاد ناظم کسی میشناسه؟ یکی از اساتید در واقع دانشگاه هستن که قبلا مؤسسه داشتن تو قم حدود 20 سال پیش و حالا از در واقع اساتید دانشگاه‌های تهران هستند. خود قانونچه در طب از کیه؟ احسن، از مرحوم چغمینی. خود مرحوم چغمینی تو زمان بوعلی سینا زندگی میکرد. خودش میگه که من در واقع یک خلاصه از طب از گذشتگان آوردم، یعنی جدای از اون قانونه. خودش در واقع جمع آوری کرد که کل طب رو میشه گفت خلاصه توی کتابش آورده. حالا ما چیکار کردیم؟ چون که خود کتاب سنگین بود و افراد نمیتونستن در واقع بخونن یا نقاطش سنگین بود، ما این اومدیم به صورت نمودارش در آوردیم، سلیس و روانش کردیم و کل در واقع این کتاب به صورت نموداریه. یعنی کل کتاب حدود 7 سال طول کشیده تا من این کتاب رو به صورت نموداری در بیارم، چون که مطالبش رو به ساده می‌کردم و به صورت نمودارش در می‌آوردم. خوش طول کشیده تا تونستم این کتاب رو در واقع
ایجاد کنم. این کتاب خیلی خوبیه. کسایی که میخوان واقعا توی طب سنتی کار کنن بیاد به صورت کتابی کار کنن، یعنی که فقط بیاد بشین استاد و مثلا استاد بخواد کتابی کنه. کسی که استادی که کتابی کار میکنه او استاد خوبیه. ولی اینکه بیاد بگه آقا مثلا فلان اون صفحه ها و فلان و بهمان، نه. کتاب اگر واقعا کسی میخواد تو طب سنتی کتابی باید کار کنی. اساتیدی رو پیدا کنید که کتابی دارن کار میکنن باشون. میگه مثلا کتاب قانونچه یا مثلا کتاب نمیدونم کتاب مثلا خود قانون، مثلا خود قانون مثلا از بوعلی سینا میشن مثلا کار میکنن. یا حالا کتابای دیگه هم هست زمین، مفتاح الطب که اونم از یکی از استادام بود، مفتاح الطب رو مثلا کار میکنه. یا همین کتاب قانونچه بهترین کتابه توی زمینه.